سلام دوستای عزیز، امید که جور صحتمند باشین و لباس عافیت به تن داشته باشین. به تازگی از سوی دانشگاه ترانسیلوانیای کشور رومانیا یک بورسیه کامل به دانشجویان بین‌المللی اعطا شده است که بورسیه کاملا رایگان است که در مقاطع مختلف چون کسانی که از فارغ 12 هستند و میخواهند در کشور رومانیا لیسانس خود بخوانند و یا کسانی که لیسانس خود تکمیل کردن و یا کسانی که ماستری خود تکمیل کردن، یعنی میتونین که در این بورسیه تا مقطع لیسانس و ماستری و دکترا تحصیلات خود ادامه بدهید و در این بورسیه درخواست و ثبت نام بکنید. و کسایی که در بورسیه سالانه رومانیا ثبت نام کرده یا نکردن میتونن در هر دو صورت در این بورسیه درخواست کنند، چون که امتیازات بورسیه نسبت به بورسیه رومانیا بورسیه سالانش خیلی بیشتر است و این امتیازات از قبیل تمام مصارف تحصیلی به ویژه کمک ماهانه 800 واحد پولی کشور رومانیا به هر محصل در هر مقطع تحصیلی پرداخت میشه. بنابراین شما در کشور رومانیا وقتی رفتید با کمبود بودجه و کمبود پول مواجه نمیشید و مقدار مصارف بورسیه که عبارت از فیس دانشگاه، تمام مصارف تحصیلی، مصارف خوابگاه، لیلیه و غذا به اضافه 800 لی که 800 لی به حساب دلار امریکایی میشه 170 دلار امریکایی به هر محصل اختصاص داده شده. این بورسیه که از جمله بورسیه هایی است که شرایط بسیار ساده داره و شما میتونید که تا 2024 426 یعنی 26 اپریل 2024 در این بورسیه ثبت نام بکنید و درخواست خود ارسال کنید. و ما برایتان در پاورپوینت بعضی مشخصات و معلومات بورسیه را به شکل دقیق جور کردیم و تا بتانیم بهتر براتان توضیح نماییم. فارغان صنف 12 لیسانس، ماستری و دکترا میتونن در این بورسیه ثبت نام بکنن. دیگه این بورسیه که از کاملا رایگان است که نهاد میزبانش دانشگاه ترانسیلوانیا و موقعیت از این دانشگاه که از شهر براسوی رومانیا است و نوعیت بورسیه که از کاملا رایگان است، مقاطع لیسانس، ماستری و دکترا. دیگه جنسیت خانم و آقا میتونن ثبت بکنن. رشته ها، اکثریت رشته ها را در بر میگیره بورسیه و مزایش پرداخت تمام مصارف تحصیلی است که یعنی کاملا رایگان است و این بورسیه را بورسیه کامل میگن. و مهلت ثبت نامش، آخرین مهلت ثبت نامش 26 اپریل 2024 می باشد. امتیازاتی که این بورسیه داره عبارت از امتیازاتش فیس دانشگاه است که کاملا رایگان است، لیلیه و خوابگاهش برای دانشجویان کاملا رایگان است و ساخته شده پرداخت تمام هزینه های تحصیلی و کمک هزینه ماهانه که 800 پول رایج رومانیا که مصادف میشه به 180 دلار امریکایی. تدریس به زبان انگلیسی، رومانیایی و فرانسوی که یکی از بهترین مزایاش است که مثلا بعضی ما شما از سند انگلیسی داریم میتونیم به زبان انگلیسی بریم درس بخونیم و بعضی ما سند فرانسوی داریم میتونیم بریم اونجا به زبان فرانسوی درس بخونیم و از طریق سند فرانسوی ما ثبت بکنیم و بعضی ما که سند آلمانی داریم میتونیم توسط سند آلمانی ما بریم در بورسیه ثبت بکنیم و بورسیه را بگیریم و در اونجا به زبان درس بخونیم. معیارهای واجد شرایط بودنش، اولین معیارش است که شهروند خارجی باشه که همه ما شهروند خارج از رومانیا هستیم. دیگر معیار دومش تکمیل دوره‌های قبلی تحصیل مثل مکتب یا دبیرستان، لیسانس، ماستری و دکتراست که به خاطر لیسانس بعد مکتب خلاص کرده باشیم، به خاطر ماستری بعد لیسانس خلاص کرده باشیم و برای دکترا هم بعد ماستری ما تمام شده باشه. اسناد لازمیش اسنادی است که زیاد اسناد مشکلی نیست که بعدش بیاریم. تذکره ماست، پاسپورت ماست، کارت تولد ماست که یا باید ادمی باشن، شهادتنامه و یا نمرات 3 ساله به خاطر لیسانس، دیپلم یا ترانسکریپت لیسانس به خاطر ماستری و دیپلم یا ترانسکریپت ماستری به خاطر دکترا ضرورت است. معاینات صحی یا مدیکال سرتیفیکیت ضرورت است که بیشتر دوستای ما با این آشنایی بیشتر ندارن و بعد از صفحه بعدی معلومات درباره مدیکال سرتیفیکیت یا معاینات صحی دادیم. و دیگه سی وی ضرورت است. سی وی هم همراه سی وی های عادی میشه ثبت بکنیم، اما سی وی فرمت یوروپاس خیلی خوب است
چون احتمال از اینکه براتون بورسیه را بتره بیشتر میکنه و فرمتی است که خود بورسیایی که کشورهای اروپایی بیشتر از سی ویشان همی فرمت میخواین و خوب است که سی وی فرمت یوروپاس بسازید. اگر شما میتونید خودتان بسازین و اگر نمیتونید به دفاتر درخواست بدین که براتون بسازه و به شماره واتساپ ما میتونید مسیج کنین، ما براتون سی وی یوروپاس براتون میسازیم. دیگه انگیزه‌نامه یا موتیویشن لیتر ضرورت است و سیدان هم ریکامندیشن لیتر ضرورت است که دوستانتان استاد پانتون یا مکتبتان و از بعضی کورسایی که درس خواندین میتونین که شما را ریکامند بکنن. و درباره سی وی انگیزه‌نامه در ویدیو بعدی معلومات مفصل براتون ارائه میکنیم. لایک و سابسکرایب از یادتان نره، ما را حمایت بکنین تا بتانیم با انگیزه بیشتر ویدیوهای بیشتر براتون آماده بسازیم. جزئیات معاینات صحی: هر گونه بیماری مصری یا سایر بیماری های ناسازگار با شغل تحصیل و حرفه متقاضی، یعنی کدام بیماری که شما دارین که به حساب به حرفه که دارین یا شغلی که دارین و تحصیلی که میخواین انجام بدین حساب ناسازگار است، به دکتر میگین که دکتر حساب در معاینات صحیتان برسانه. و دوم جزئیات هر گونه سابقه یا وضعیت فعلی متقاضی در رابطه با بیماری های مزمن که مثلا سردرد و پایدرد و یا قبلا داشته یا فعلا داشته به دکتر باید گفته شود به خاطر در معاینات صحیشان رسانده شود فرمش. و سومی که وضعیت روانی فعلی از جمله هر گونه سابقه پاتولوژیک وضعیت روانی فعلی تان میگین به دکتر که حالت روانی تان چه قسم است. و دوم سابقه پاتولوژیک یا همان اثر سلولی دوا بالای سلول های بدن که قبلا از دوایی که استفاده میکنین یا فعلا از دوایی که استفاده کردین چه اثری بالای سلول های بدن تان داره. و آخرم هر نوع تداوی و دوا و داروی مورد استفاده فعلی که شما فعلا استفاده میکنین باید به دکتر بگین که این دواها را ما فعلا استفاده میکنیم تا در فرمی صحیتان برسانه. و فرمی صحی را شما میتونین از شفاخانه های دولتی و خصوصی به دست بیارین در داخل کشور و کسایی که در ایران پاکستان هستن از شفاخانه همون کشور میتونن به دست بیارن. هم در شفاخانه دولتی و هم شفاخانه شخصی براتون فرمی صحی میتن. دوستای عزیزم این بود معلومات در مورد بورسیه رومانیا. تمام معلومات از قبیل اسناد و مورد نیاز و تمام معلومات داده شده. فقط یک چیزی که فراموشم شد نگفتم، یه اپلیکیشن فیش است که وقت ثبت نام اپلیکیشن فی میگیره، $50 آمریکایی اپلیکیشن فیش میشه. و دیگه یه لینک ثبت نامش است که از این قسمت میتونین که اپلیکیشن فرم است که از این قسمت میتونین ثبتتان بکنین و در ویدیوی بعدی انشالله آموزش براتون میندازیم. لایک و فالو از یادتان نره، ما را حمایت کنین تا بتونیم در ویدیوی بعدی با انگیزه بیشتر براتون ویدیو بسازیم و هم شما مستفید شوید از ویدیوها. و دیگه از اینکه به شرکت های سیاحتی برین و براتون ثبت کنه، بهتر است که خودتان بورسیه های تحصیلی را برای خودتان ثبت نام بکنین.